ہلو السلام علیکم. صبح شنبہ خیر. امیدوارم کہ مثل ہمیشہ انشاءاللہ یک صبح خوش رہا یک صبح سلامت رہا. آغاز کده باشین در هر سری جهان که هستین احترامات از مرا قبول کن. امروز که است میخوایم درباره ازی کی امی روزی فرهنگ آذرگی چطور شروع شد. امیر بگم و در پاکستان ازی پیش برنامه های فرهنگی چه رقم بود بیرم کنجکشم نقل منم کدام قوم برنامه های فرهنگی خو یا روزی فرهنگ خو میگرفتک. یعنی مئی کی مش همیشه مو حالی دیگه چند سال شده مختش دی مئی کی شروع شد مو کی مئی مگی شما میگین بس روزی فرهنگ آذرگی دیاد ممایا بریزی بسیار د ذوق و شوق تیاری منی درباره خود فرهنگ دیگه قیتا گپ مگم مگر وقت بود دیگه دیگه بودا مو بور مشه عالم تمام جهان چند سال شده که برگزار میشه منعقد میشه روز فرهنگ آذرگی و زمین روزا هم یک بلوک کشورها آذرگو که است ماشاءالله تیاری داره برنامه های بسیار خوب ترتیب دادن. در استرالیا یک دفعه میتر خبر شدم که تمام تنظیم ها تمام سازمان ها انجمن ها یک جیش ده برنامه میگره خدا کنه که میتر شده باشه بعضی بودن الگ جدا از طرف خود نکده باشه. در پاکستان که است ازی پیش لوک میله در پنجاب مشد لوک میله مگه لوک معنی همون فولکلور انگلیسی رو میده تقریبا. خب دمینی ازو دیگه چون که از طرف حکومت مشد زیاد می مالگاو را نشان میداد درباره زراعت برنامه ها بود راهنمایی های کدام فصل کشت کنی در پاکستان پنبه منبه و گندم و بسیار فصل آیا پنجاب یکو تر منطقه که سال 12 ماه زمین چی سوزه 4 فصل مشه. سندھی ها که است خو منجی رقص پنجابی هم مشهود مختلف چیزای مردم پنجاب را نشان میده. البته دنامی روزی ثقافت پنجاب نبود روزی فرهنگی پنجاب نبود لوک میله نام ازو بود. در سندھ هم که است از بسیار ساله که اجرک دی روزی اجرک یک چادری مخصوص ہے کہ وہ یعنی مخصوص سندھی های در سندھ جور مشه همون نقش و نگار شی دیزاین چی اون مو که است نشانی سندھی جور شده دیگه اینا هم دنامی اجرک دی میگرفته اگر دمونجی اینا هم بزمو تمام زیاد تر لباس نشوده دمشه رقص مقص و همی چیزای دیگه رسم و رواجی هر قوم ایده کم بس در بلوچستان نصیبی در ماه فبروری همیشه میله میلگاورو که گورو میله سیبی مگا بس در این میله که است هم زیادتر مسائل زراعتی توجه میشه گواهی بسیار باغناری گاو است بسیار کٹا میشه بسیار کلو گوشت میده اونا قدشم بلنده وزنشم زیاده دیگه ما چندین دفعه رفتم خلاصه قدزو قطی سرکسی ایرانی هم میلگا تر سات تیری غدر دیگه رقصی نیزه بازی هم میشه رقص اسپایا اسبلوانی میشه یک بلوک مسائل لیکن تر باقاعده روزی فرهنگ نام زیاد نبوده. البته در کویتا اولین دفعه که است در بلوچستان مو آذرگوی را شروع کردی از سال 2019 از 19 مئی میرا آغاز کردی. اینا ما میخوایم که پس منظر هم زیره بگم که چطور یک بلوک آدم یالم از من سوال منه دوستا اولادای ریزا کلانا که این 19 مئی چطور شده نه دیگه مو که از 1999 کشتار از ما شروع شد تارگت کلینگ از شروع شد او زمان هیچ مثل نبود دیگه از آذرگو نبود مو در مختلف احزاب پاکستانی ها بودی کدام مو در احزاب بلوچستانی بودی کدام مو در احزاب بعضی های مو در مختلف احزاب ملکی بودی مرکزی حزبای سیاسی که است. ما در منج رفته بودم در سیول اسپیتال زخمی ها و شهیدا را منج برده بود بس یک تنه بچه دوست از ما بودک ایوب ترین در بی بی سی کار میکرد ای اما منجم ده بود شماره تلفن میں پیش ازی بودک ای در خیال از ما که پشتو برنامه بی بی سی را برنامبر از ما را ای داده بود مرا
برنامه پشتوی BBC تلفن کرد که شما را کی میزدمک مو هم بسیار پرامن قوم است، د کس کار نداره، مو بسیار د تعلیم شوق داره، مو بسیار مهذب مردمی با ادب مردمی، مو د کس کار نداره، مو خبر نداره که مو ریچارج زده. او گفت بریز مو یک نامعلوم تلفن هم داد، مو گفت نه مور د افغانستان کلو زده، نور اینا د افغانستان بسیار زده بدقم زده. ما تو مخ د افغانستان نی مخ د کویتا زندگی بنی اینا اگر او قسمر ده خو بوره دیگه مونږ د سنگر جنگ کنه چې درموچ کار داره، مو نه توپ داری نه ټینک داری نه قطکس جنگ کی دی دیگه. خلاصه این یک برسبیل تذکره، این یک تاریخی گپ باید یاد شما تمام شما باشه دیگه. این تارگت کلینگ که است زبات خدا نگاه کنه سردار صاحب را، سردار علی نثار علی خان را زدد از بعد از تیستی این کلو شده رفت تک، یکی کلو شده رفت تک. باز فاطمه عاطف یک فعال اجتماعی بود، یک سوشل ورکر بود، یک سماجی ورکر بود، یک طرفداری حقوق زنا بود در اسلام آباد. این گاه د NGO کار میکرد، باز همونجا شروع کرد، همونجا شیش در اسلام آباد. دکتر فوزیه و ما دیگر ساتیایزی خورخوندایش زیاد برفت رفقایشی دیگه. کٹا کٹا خاتونو انسان که یک جای فعال اجتماعی بود، فعال سیاسی بود، دیگو شهر دیگو کشور، بس خامخا شناخته قدر پیدا نه، ریزه و کٹار رقم آدم هنرمند پیدا نه، مثلا از شعبه تعلیم، از سیاست، از دفترها. خلاصه فاطمه عاطف هم تر بین امزی خاتونو قدر دوستا داشته. روز د سیرنا هوټل بود که د خبر نیم د کویتا بود که د اصفهان د سیرنا هوټل د خیال من از حقوق خاتونو یو برنامه بود، کټه برنامه بود. همین خاتونوی که دا بود از مختلف جایهای پاکستان هم دا بود بلدی برنامه حقوق خاتونو دیگه. امینا کستا یک دنیشی یک پیر خاتون بود، مرا گفت که شما ازرگو همین پیپل لوگ یا مردم لفارسی که ما مردم گفت همین لفظ را شما بدلی کن جایزی گو نو بر لفظ اختراع کن. ما ایران شدم که خاتون چری ترم گفت پیر خاتون بود، از حقوق خاتونو بود دیگه، از این سازمان خاتونو بود. او گفت ولا یعنی بد گفت من این لفظ مردم ده نه، مرد ایجاد شده، این مرد کو بسیار ظالمه دیگه. ما کلو خنده ما ده خو بری احترامش کردم، چرا عمر از ما بسیار کتا بود گپ نزدم دیگه. او این قد مرد کو او یک کس قد از مرد کو بچی بود که کرتا. گفت هم شما فارسی زبانه هم لفظ مردم را کرتا بدلی کن جایزی دیگه دیگه لفظ اختراع کن که من این نام مرد گرفته شده. خلاصه بعد از تارگت که تارگت کلینگ از مو یا کشتار هدفمند از مو بسیار تیزی گرفت، وش گرفت گفته اونو هر روز مو کشته میشدی، هر روز در کنج کمر کشته میشدی. خب بلیزی گپ زدم دیگه، بارها گپ زدم، مصاحبه هم کردم، تفصیلات وجوهات زور نموگم مالی نه دیگه. فاطمه عاطف چون که یک فعال اجتماعی بود، این سازمانهای مدنی رو کوئی مکد اموجی پیشی اسلام آباد پریس کلب مظاهره مکد یا تظاهرات مکد، پروتست مکد. بس مردم ما دزی پرسان مکد که چیز گبه یه مگفت که هزاره قوم انتر دا کویتا کشتا مشه، انتر قتل عام مشه. خب بس این مردم ایران بود که هزاره قوم کیه بازی بیچاره دیگه نیم گنٹه یک گنٹه بلدی هر کس گفتار یه بود که مو حضره کیسته. خود زمانی تر بود که مو که ریزه بودی از طرف اسکول که مور چکر مورد کلی پاکستان مردم ها مور بیدی دا چاینیز امات، جاپانی امات، گلگیتی امات. گلگیتی هم خود قصد مشهور نبود، چاینیز امات یا جاپانی امات. مو که بابا مو چاینیز نی، جاپانی نی، مو پاکستانی. وقتی اردو مو گفتی نا پریشان مشد. بس وہ کہتا خمو خودم نو قصد کلو معلومات نداشتی دباری از خالی من قسم گفتی که مو دا کوٹا زندگی منی نا امو زلا هزاره ازرگون قرلوق رم گفت زوین مو گفت نه مو زمان مو خبر نبودی کنام زازری از موی دیگه. مو گفت نه مو زمان چون که جنرال مصعب بسیار مشهور بود، رئیس کل قوای سیگانه پاکستان بود، یعنی چیف آف آرمی اسٹاف بود. بس مو گفت مو از قوم جنرال مصعب گفت خو وزی خاطر فاطمه عاطف هم مگه وقتی د 2013 و 14 مگه ما پیش پریس کلب اسلام آباد پروتست مقدم یا تظاهرات مقدم این مردم ها بیامد از ما پرسان مکد. ما هر کس را جدا تفسیر مگفتم مفصل بلدی از وقت که بلد بودم گفتم و رفتم.
آخر د دل ما د کیار خوب د اسلام آباد یک کټس بلډینگ یک ساختمان خوما د نام لوک ورثه از میراث گرفته شده، از وراثت گرفته شده. لوک کس تا همو معنا را داره که د انگلیسی فولکلور کی مگا د انگلیش خو فوک مگا مگر لهجه فرانسوی زی د خیال فولکلوره یا خود امزی لفظ فولکلوره نه دیگه لوک ورثه یعنی میراث فرهنگی د منی زی بلډینگ د منی زی ساختمان میراث فرهنگی پشتونا است، یعنی از اوغو از بلوچ است، از سندھی است، از پنجابی است، از ایران است، از تاجکستان است، از ازبکستان است. منی امزو ساختمان امی تمام چیزا است. بس فاطمه عاطف قدی کلانا ازی قد ڈائریکٹر مایریکٹر چه قد افسرای کلان ازی لوک ورثه هم شناخته بود. ایم د دل ازی چور دمات کی اینجی تمام قومای پاکستان است از را چرنیه از نقل خود چی از قراری نقل خود چی نقل کرده. مگه از 2015 و 16 ما کوشش کردم که دمزی لوک ورثه یک دنا غرفه بگم یا یک دنا اتاق بگم، یک دنا کمره بگم، یک دنا روم بگم بلده ازرم بشه که مو همونجی همو نشانیای ثقافتی ازره، نشانیای فرهنگی ازره مو همونجی باید دی مردم بای مور مردم بیشناسه که مو کیسته. خلاصه مگه زده بریزی بسیار جنجالا کردیم خوب کویتا همو گروپ کیالی خود خورا کبلاغ مگه ایمینا هم جاگا قنجغیش در خیال ما نظر ما حتما همکاری کردن. ایچ ڈی پی هم خو بعضی دوستا کدت بدون ذکر ایچ ڈی پی رو پوگا خلاصه خودون چه طرف کدت حتی ما خبر میاد آدم از این دنبره خریدت که ما دا مبرم دونج دا دایوراما میلو منجی مورم نه دا دایوراما بردنا پیسه دنبره والا تبال نداده. خلاصه مردما دا ای بارا همی سو هم جگار چه قصد تنیست خلیب بلیب هم قدر کرد دیگه. خلاصه فاطمه عاطف خود چیگا که تنهای خونه می تنیست مفرد قچی دیگه دوستا هم کمک کده خلاصه نمی کبلاغ والا قنجغیش همکاری کرد، ایچ ڈی پی میں همکاری کرد. لیکن فاطمه عاطف آقای کامیاب شد، گلیم جمع کرد، کالای آزرگی جمع کرد، مثلا افتاوات هیدستی بود یا دنبورا بود، کوله قبطمار بود. خلاصه همی چیزا رو جمع کرده در 19 مئی 2017 کامیاب شد که می یک اتاق بلده 11 دمنه امزو بلډینګ یا ساختمان لوک ورثه میراث فرهنگی پاکستان همون یک دنه دایوراما را همون جوړ کنه و روزی 19 مئی امیر افتتاح کرد. خو یہ کار خوشد دیگه بعض ازی د دل خود ازی هم دا بود که مثلا پنجابیا کستا لوک میله میگره، سندیا اکره اجرک دی میگره بیا که مو هم گودن روزی ثقافت بگیری، روزی فرهنگی آزادگی بگیری. مزید دیگه دمزی کوشش کرد از 2018 تبلیغات خو شروع کرد که ما دا یاد مسته که انجمن اوماغ نو یوز تورانی و باز دوستا هم گفت که این 19 مئی چیز خیلی مثلا یگو روزی بگیری که روزی تاریخی بشه. خوالی در نظر از ما، در نظر خود از ما نه امیر 19 مئی خود چه روز تاریخی دیگه مو روزی که مو نمود فرهنگ آزادگی ده دمنه اسلام آباد اشته دیگه اقوام پاکستان اونمو یک روز تاریخی دیگه. خلاصه ای تربط که ایچ ڈی پی ای را قناعت داتا می انجمن اوماغ نورا امیر ما دا یاد بیا که مگفتن که امی کار را فاطمه عاطف کده امیر که بعضی پیشنهاد چی روزی 19 مئی میشه بیل کمی شونه. خلاصه ایچ ڈی پی هم سر اقتدار هم ده بود بزا روزی 19 مئی ده 2019 امی باقاعده به طور رسمی در کویتا برگزار شد. بسیار در تو مترق برگزار شد که تنظیم نسل نوی هزاره بسیار کتا حصه زی بودد، بسیار در خوبیا برگزار شد. البته چون که اول دفعه بودد خو یک بلوک کارایی که باید نمو شد منیزی شدد امو به وقت آوی تلخ ملخ اینجی زیاد آورده شد. بس مردمان دیگه خوب یالی خوی مشکله کلی پاکستان میتر اصلا دیگه آلی پاکستان در کویتا و شراب خانه دارم غیر مسلمان آئے
لیکن تمام مسلمانان خدا غیر مسلمانیت مرم نمربرن توقیم تا 12 بجه شور آوازه دیگه من ازی چونکه نو بدک خوب بعضی اشتباهات مشه که باید نشنه البته ازی بعدی رسمی برگزار شد دیگه از بعد که کرونا آمد کرونا اگرچه اینجی برگزار نشد چرا حکومت هم نمیشت مردم را نمیشت که جمع شنه ما اسلام آباد رفته بودم بس فاطمه عاطف آقایی که است کیت دنوم به نام روز فرهنگ آذرگی جور کرده بود خانش آباد این کارایشی بسیار قابل تقدیر قابل تشویق دوستارا کوئی کرده بود یونس لاچین و شبیر صاحب و سید احمد و کلو دوستار لالی اکبر سجاد امیتر دوستا بودک دیگه بیخی راجی فدا بودک کوئی کدک بزموک کیک را همون سال چونکه مو محضر عام عموم بطوری جلسه ملسه و جشن و هیچ چیزا گرفته نمیتونستی و زمون جی فاطمه عاطف همو کیک را وردک که زول جور کرده بود بس خوب خدمت هم کرد دوستانه خوب مجلس هم شد دیگه از مو همون جی همو کیک را افتتاح کردی چونکه خاطر کرونا اجازت نبودک دیگه ازو بعد فاطمه عاطف کستا مای مایی مشه یا ازو پیش مشه کوشش نکمی روزی فرهنگ آذرگی گرفته شنه ما از خود فاطمه عاطف کی پرسان کردم که مطلب تو کی قصد کلو در باریزی تبلیغ بلو هدف شخصی خود تو چیزه نه فاطمه عاطف مگه کی لالا اول خوی طرح کی مور مردم بشناسه همو نمودی فرهنگ از مو همو چیزا همو نار مردم بشناسه همو کولی مور بشناسه همو کالای مور بشناسه بس مو منار زنده بیلی بس منار مردم را که است خدمتگاه مردم فرهنگ دیگرم مو خبر داری بس دیگه مردم از فرهنگ از مو خبرش نه یک دایورسیتی که است دمینی فرهنگ دمینی ثقافت دمینی لباس ها امی ایجاد شنه روابط مقدگاه قوم خوب شنه همو چیزای خوب که دمین قوم از موی همو عادتهای خوب که است دمین قوم از موی مثلا مقدگ دیگه خمکاری نی غریب خو کومک نی مریضای خور کومک نی پیمندای خور کومک نی د مکتب که است کسایی که وس نداره مکتب بخانه فیسایز نار میگه خلاصه یک بلو کارا کی خوبیا دمین فرهنگ موستا امونار مو که است تشویق کده بوری امونار پیش ببری و بعضی چیزا که درام ثقافت که خوب نیه مثلا سیال دریایی به جایا فضول خرچی آیا یک بلو همو چیزا که خوب چنیه یعنی منارا وسیله شکنی کنی و در تمام دنیا که است وقتی شناخت مو مضبوط شد وقتی پایه های شناخت مو غدر بود ریشه های مو دمین فرهنگ مو مضبوط میشه وقتی که ریشه داشتی باز مور کس شور داده نمیتونه مور کس منحل نمیتونه مور کس دیزالو نمیتونه مور کس از بین برده نمیتونه مو مثل یک درخت تناور اللي که ریشهش بسیار کلو دمین زمین مضبوطه اون زوری بس پای برجام شي محکم شي نه سیل مرش ورده دمیتنه نه بارش مرش ورده دمیتنه نه طوفان مرش ورده دمیتنه یعنی سیل حوادث سیاسی سیل حوادث فرهنگی حمله های فرهنگی 1004 طرف کشا یا ما چونکی برنامه امروز از خاطری شروع کدونی روزی فرهنگ آذرگی گرفتم جور کدوم کی شروع شده چرا شروع شده بنیانگذار ازی کی بوده یعنی نارم یا خاص قنجقه شما بگم از این خاطر دیگه گواهیش نمگم بس دوباره فرهنگ مرهنگ اگر شد انشاءالله اگر ضرورت شده دوستا قدر گپ مگه ضرورت خواست که آدم دوباره فرهنگ گپ بگه هر کس نظری خود خور مگه هر کس یک دلیلی جداگانه داره یک پوینت از خود داره دیگه اونایش هم انشاءالله یک روز گپ بگم بلدیشم این بعضم فاطمه عاطف آقای خورا به استرای پاکستان خراج تحسین تقدیم منم تشویق منم از اون تشکری منم و امیدوارم که امتر هر کاری دنیا دیده پیسنگ شیعه آدم میله مو امتر دیگه مو هم کوشش کنی که من از خوب کارا را پیسنگ شی بیلی کارایی که در معاشری مو در سوسایتی مو در جامعه مو در قوم مو سود شی برسه فایده شی برسه امیدوارم که تمام مو غیر از اینکه کالای خوشو کنی غیر از اینکه کولی خودشو بدی غیر از اینکه خوراکای خودشو بدی مو اخلاق خورا انسانیت خورا مو احترام قدردگی خورا امی که آذرگو گاه مشهور بوده
مگو دروغ نمگیا امی راستی خورا امی امکاریائی کی خدیک دیخ منی پس پشت ایک دیخ کی استمشی خاتونوں کو احترام منی ریزگوی کو احترام منی کلانای کو احترام منی امی تمام چیزار مو اجاگر کنی مو قدگا دوستی کنی مو خودون مو نئی لیگی کس دا فرهنگز مو غرض دیگر مو دا فرهنگی دیگا غرض نگری مو فرهنگی دیگر احترام کنی دیگرو فرهنگز مو احترام کنا دیگه امی کارای خوب خوب را انشاءاللہ مو دا نامی فرهنگی آزرگی رواج بدی امیدوارم کی دا تمام دنیا فرهنگی آزرگی بیشتر از پیش کده مضبوطتر محکمتر خوبتر چی کلوش ضروری ہے از ہر سال کده خوبتر بندوبست چنه و راستی چی شراب خوردو قمار زدو فضول خرچی ہو کدو بلے موٹر سائیکل مردم را تنگ کدو مردم آزاری اینی چیزا فرهنگ از مونیه اینا را باید مو از فرهنگ خو حذف کنی سلامت باشین تمام شم در هر سری جهان که هستین جور باشین خوش باشین امیدوارم که بیخیشیم انشاءالله جور